با سلام به بینندگان عزیز، من آذر ماجدی هستم. در ویدیو بلاگ امروز میخوام راجع به یکی از مهره های اصلی جنبشی، اون چیزی که به عنوان جنبش سبز شناخته شده، در واقع جنبش سبز اسلامی صحبت کنم. عمده سران این جنبش، فعالین این جنبش، مهره های اصلی این جنبش، همه از افراد اصلی و در میان بنیانگذاران رژیم اسلامی هستند. اینها اون کسانی هستند که به جریان اصلاح طلبان دولتی متعلق هستند. تعدادی از اونها الان تو خارج زندگی می کنند، به یه معنایی در تبعید که خودشون انتخاب کردن، در تبعید خود انتخاب کرده دارن زندگی میکنن. خیلی هاشون اومدن به اروپا و به رفتن به آمریکا، تبدیل شد، کارهای خیلی خوبی گرفتن، تو دانشگاه هستن، به عنوان عالمین محققین اسلامی یا عالمین و محققین و استراتژیان های مختلفی دارن توی دانشگاه های مختلف برای دولت آمریکا یا تو انگلیس و غیره کار میکنن، حقوق میگیرن، تلویزیون های رسانه های غربی و بین المللی با اونها به عنوان کارشناس، به عنوان محقق مصاحبه میکنه. گنجی از اونهاست، محسن سازگارها از اونهاست، نبوی از اونهاست، مخمل باف از اونهاست، لیستشون بلند بالاست. اینها اسامی هستند که سریعا به ذهن میرسه، برای اینکه شاید جلو صحنه ترین و معروف ترین هاشون هستن. بعضی ها الان فیلم ساز شدن و فستیوال های مختلف میرن، بعضی ها در دانشگاه های مختلف آمریکایی و اروپایی دارن تدریس میکنن به عنوان محقق و عالم اسلامی یا غیره. اینها جزو سران جنبش سبز هستند. اینها اون کسانی هستند که مهره های اصلی جنبش اصلاح طلب دولتی هستند. یه دوره به 2 خرداد معروف بود، الان شده سبز، جنبش سبز، و افراد دیگه رو هم از جنبش اصلاح طلبان اسلامی که نماینده های مجلس بودن، برای دولت کار میکردن، نسل جوانتر هستند و غیره رو ما میشناسیم، یا عده دیگه هم هستن که هیچ وقت برای دولت کار نکردن ولی همیشه جیره خوار اون بودن، همیشه از اون شدیدن دفاع کردن. توی ویدیو بلاگ امروز من میخوام راجع به یکی از اینها صحبت کنم. ویدیو بلاگ های دیگه هم خواهم داشت که در مورد بقیه شون صحبت کنیم. باید اینها رو بشناسیم، باید اینها رو بشناسیم تا بدونیم ماهیت واقعی سران اون این جنبشی که به جنبش سبز معروف شده چیه. باید بدونیم که این سران خواستهاشون، برنامهشون، استراتژیشون، هدفشون تا چه حد متفاوته از اون چیزی که مردم ایران میخوان، از خواستهای واقعی مردم ایران که به خاطر شرایط دیکتاتوری، به خاطر موقعیتی که وجود داره، به خاطر توازن قوا به خیابان اومدن، به نوعی خودشون رو با این جنبش شناسوندن و این جنبش الان این رنگ سبز شده سمبولش و توی دنیا از طرق مختلفی از طرف هنرمندهای بین المللی و غیر و ذالک مورد حمایت و پشتیبانی قرار گرفته. باید این سران رو شناخت، باید تفکیک کرد اون چیزی که این سران میگن با اون چیزی که مردم میخوان. باید نشون داد که چگونه مردم دارن از این سبز استفاده میکنن و چگونه این سران دارن از این سبز استفاده میکنن. چگونه این سبز برای این سران، برای این مهره های اصلی در واقع همون سبز اسلامیه و چگونه این سبز برای مردم، برای نداها، برای سهرابها، برای اشکانها، برای ترانه ها چگونه معنای دیگه، سمبول دیگه و تعریف دیگه داشته. باید این رو دونست، باید این رو شناخت. سازگارها رو همه میدونن که از در میان بنیانگذاران جمهوری اسلامی، در اون نسل جوانتری هست که در ساختن اساس و بنیان سرکوب جمهوری اسلامی اتفاقا فعال بوده، مثل خود گنجی، مثل حجاریان، مثل جلایی پور، مثل نبوی در یه سطح دیگه ای، اون هم باید بهش پرداخته بشه. تمام اینها، مخمل باف به همچنین، همشون جزو اوباش اسلامی بودن، جزو سران اصلی بودن که بنیان سرکوب این
رژیم رو ساختن، از وزارت اطلاعاتش گرفته تا زندانش گرفته تا سپاه پاسدارانش گرفته. اینطوری نبوده که توی دفتر ثبت احوال موقعی که رژیم جمهوری اسلامی اومده داشتن کار میکردن، اینطوری نبوده که حتی فقط هوادار جمهوری اسلامی بودن، جزء ارکانش بودن و جزء مهرهای اصلیش بودن. سازگارا در مصاحبه‌ای با فرید زکریایی تلویزیون CNN نکات جالبی رو در رابطه با موقعیت خودش مطرح میکنه. توصیه میکنم که این مصاحبه رو نگاه کنید، یه مصاحبه 10 دقیقه‌ای هست، سایت های مختلفی هم اون رو به صورت امبد گذاشتن. سازگارا اینطور معرفی میشه و خودش هم با افتخار از این صحبت میکنه که جزو بنیانگذاران سپاه پاسدارانه، جزو کسانی هست که منشور سپاه پاسداران رو نوشته، جزو کسانی هست که این سپاه رو ساخته در زمانی که تازه جمهوری اسلامی سر کار اومده و نگران موقعیتش و موجودیتش بودند، از نزدیکان خمینی بوده. تا 8 سال پیش برای رژیم کار میکرده، با رژیم کار میکرده. 8 سال پیش به عنوان کاندید ریاست جمهوری توی انتخابات میخواسته شرکت کنه، جمهوری اسلامی بلوکش میکنه و بعد از اون دیگه از کشور خارج میشه و الان تو آمریکا به عنوان عالم و محقق و داره کار میکنه. اون هیچ نقدی نداره به کاری که کردن، هیچ خجالت و شرمی نداره از کشتار و سرکوب سالهای 60. میگه الان اون چیزی، میگه خیلی روشن میگه، میگه سپاه پاسدارانی که ما ساختیم اون موقع با اون چیزی که الان هست فرق میکنه. اون موقع درست بوده، اون موقع خوب بوده، الان اشکال داره. دفاع میکنه از تمام کارهایی که تو اون مقطع کردن. وقتی دفاع میکنه از سپاه پاسداران، از نقش خودش تو ساختن سپاه پاسداران، از نقشی که توی نگه داشتن، حفظ و بقای این رژیم تو این سطح فعال داشته، یک لحظه تردیدی نمیبینید. نگاهی باشه به اون کشتار، به اون سرکوب سالهای 60. راجع موسوی ازش میپرسه، میگه موسوی انسانی بسیار ملایم و صلح دوسته، اون اصلا از خشونت خوشش نمیاد. موسوی نخست وزیر دورانی هست که 100,000 اعدام، بیش از 100,000 اعدام توی اون کشور، توی زندانهاش، از جوانهای مردم انجام شده. بیش از 100,000 جوون آزادی خواه، کمونیست، اپوزیسیون، مجاهد توی اون زندان ها اعدام شدن به فجیع ترین شکلی و موسوی همون موقع نخست وزیر بوده، نزدیک خمینی بوده. تمام این سران و مهره های سبز اسلامی اون موقع تو رأس کار بودن، تو وزارت اطلاعات بودن، شکنجهگر بودن، بازجو بودن، جزو سیستم سرکوب بودن. گنجی، حجاریان، جلایی پور، مخمل باف، سازگارا، عکس نبوی با که چنبات زده داره با تحسین به لاجوردی نگاه میکنه رو الان همه سایت ها دارن، که با کمال وقاحت هم میگه کمونیست ها رو باید میکشتن. اینها سران این جنبشن و هرچه بیشتر میگذره بیشتر مجبورن که خودشون رو نشون بدن، ماهیتشون رو نشون بدن، نقششون رو نشون بدن، برای اینکه باید نوعی حتی پشتیبانی بگیرن. این مصاحبه برای پشتیبانی گرفتن از غرب ربطی به مردم ایران نداره، برای اینکه میگه ماها متحول شدیم، ما اون نسل انقلابیون جمهوری اسلامی متحول شدیم، اون موقع ایدئولوژی انقلابی داشتیم، الان اسلام دموکراتیک و لیبرالیزه شده رو قبول داریم. اون موقع مخالف آمریکا و تمدن غرب بودیم، الان اینطور نیستیم. اون موقع حد اکثر مذهب رو میخواستیم، الان حد اقل مذهب رو میخواییم. داره خودش رو به عنوان یک کالا به دولتهای غربی و به دولت آمریکا میفروشه، داره خودش رو، دوستانش رو، شرکاش رو و جنبشش رو، نه اون جنبشی که مردم
راه انداختن، نه اون جنبشی که مردم دارن فداکاری میکنن، نه اون جنبشی که مردم جوونها شجاعانه اومدن تو خیابون و دارن با چنگ و دندون با این نظام کثافت خونین جنایتکار میجنگن، نه اون جنبش. داره خودش رو میفروشه. باید این مهره ها رو شناخت. اینها هیچ ربطی به مبارزه مردم، به خواست مردم، به تلاش مردم برای رسیدن به آزادی و برابری و رفاه ندارند. اینها هیچ ربطی به خواست مردم و تلاش مردم برای به زیر کشیدن جمهوری اسلامی ندارند. اینها هیچ ربطی به خواست زنها برای آزادی و برابری ندارند. اینها اسلامی هن، اینها مرتجع هن، اینها جنایتکار هن و باید تک تکشون پس از سرنگونی رژیم اسلامی برای جنایت علیه بشریت محاکمه بشن.